اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یعنی در ارتکاز دوتا هم موجر هم مستاجر عقد مبنی بر این شرط بود. بله اونم درسته. بالنتیجه حالا بحث صغرویش سر جای خودش، بحث کبرویش اینه شرط و ارتکازی شرط تسالم برش هست، گیری نیست. दोनों के ذهن में है वो अपने आप मौरिद कबूल है. یعنی دو جو تبریز یک منشون 3 کیلوه، بله در اصفهان 6 کیلوه. بله معامله میکنن میگه مثلا 100 من. آها یعنی 100 تا 3 کیلو 6 آه. کیلو. تو میشه هیچی عقد منعقد نیست. بعضی ها قدیم مثال میزنن عقد اینه این، اما اگه اینجوری شد دیگه عقد نیست. عقد یعنی گره. عقد का मतलब میدونم आपस में किसी चीज का میدونم ارتکاز اگه مختلف شد مثل اینه که لفظ مختلف باشه. तमाम मामलात इसी तरह है. همین عقد نشده، انعقاد نشده، باطله باطله. چون مثل اینکه ارتکاز آخه مثل لفظ مونه. مثل اینکه لفظن یکی گفت 1000 کیلو یکی گفت 500 کیلو نشده. یکی گفت عقد دائم یکی گفت عقد منقطع نشده. میدونم اما هر کدومی میدونم اما العقود تبعث للقصود. قصد این از 100 من این مقدار، قصد اون از 100 من این مقدار دیگه است. پس عقدی نشده. عقد یعنی دو طرف بر یک چیز، بر یک چیزی. ولو عقد نشده مگر یه مرازاتی بعد بکنن وقت چیز باشه، ترازی باشه. آره اصلا عقد نشده. میگم اگه لفظن دو جور میگفتن، ارتکاز مثل لفظ مونه در حجیت. بله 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 همین یعنی ارتکاز هر دو یکی خواهد. بله ایشون میفرمان که ارتکاز اگه مختلف شد بله ببخشید بعد از یک سال که تعریف کرده نتیجه مرجع بوده خود مصرف. حالا خمسش باید بده مصرف کنه یا نیاز نداره؟ چرا نه؟ ما افاد الناس من قلیل و کثیره. وقتی که مالک شد فقیه جامعه شد میگه برای خودت مالک شد. اگه سر سالش شد آره خمس داره. چرا؟ اطلاقات خمس میگیره. چه گیری داره؟ بله بله محل خلافه. تو عروه داره مسئله محل خلافه. بعضی گفتن اگر نجس که از نظر شارع اشد از متنجسه با استحاله طاهر میشه، متنجس به طریق اولا. بعضی نه اشکال کردن. ببینید عروه و حواشی ها گفتن ما دلیل در نجس داریم در متنجس نمیدونیم، استصحاب حاکمه. بله بعضی فتوا دادن عینه. بله بحث یعنی دلیل اینه که آیا یعنی به طریق اولا متنجس اگه استحالش طاهر میشه یا نه. همین مسئله در عفو از دم به مقدار درهم در صلاته که آیا
متنجس بدم هم معفوه. वो जो खून है گفتن نه. बगले के बाद नमाज مرحوم آقای حسین حلی تو تقریراتش اجازت نوشته که तो क्या این به उसके طریق अंदर اولا باید मुतनज्जिस معفو यानी उस باشه، खून से چون متنجس मुतनज्जिस بدم हुआ है مشکلش دمه. اگه مشکلی دم है नहीं, عینش बाज़ उलमा नहीं, معفوه उसके लिए چرا متنجس नहीं معفو बाज़ उलमा कहते نباشه؟ नहीं क्यों नहीं, जब खून اما के लिए माफी है तो मुतनज्जिस हाँ के लिए क्यों नहीं? نه گفته اولویته. همین متنجس शरअन اخف तो از نجس मुतनज्जिस شرعا. वो खफीफतर है खुद नजिस के मुकाबले में। जो चीज़ नजिस के लिए हुक्म है वो मुतनज्जिस के लिए بله. नहीं होगी हमेशा। اما همه نمیگن اینو، میگن محل خلافه. این مرحوم آقای حسین حلی تو تقریرات داره که باید این اولویت داره. اولویت ہے بله بله همه چیز خمس داره الا دو چیز. یکی مهر زن اگه شوهر خمس بده باشه، یکی ارث. اونم ارث لحظه که این ارث رسیده. اگه اون میت خمس بده بوده یا رو اصل صحت، اون لحظه موت این ارزشش چقدر بوده اون خمس نداره. اما بعدش حتی اگه ارزش بالا رفت خمس داره، اون اضافه. अगर कोई चीज का मरने के सलाम बाद अलैकुम। विरासत में ली है तो उस पर खुम्स नहीं है, मगर इसकी कीमत बढ़ जाए तो जो बढ़ी हुई कीमत उस पर खुम्स हो जाए। چی؟ خب همه احکام که تو قرآن میدونم، همه احکام که تو قرآن نگفتم، اما پیغمبر صلی الله علیه و آله فرمودن کتاب الله و عترتی. هر چی که ثابت شد از عترت صادر شده از نظر حجیت عین قرآن میمونه. حضرت فرمودن روایت که نص داره که ان الله لم یخلق خلقا انجس من الکلب. اگه تو قرآن بود با اینکه تو حدیثه فرق نمیکنه. خداوند عالم ने कुत्ते ज्यादा नजीस कोई चीज खल्क नहीं की है, तो ये बिल्कुल उसी तरह जैसे कुरान काश अगर ये कुरान में होता तो यही हुज्जियत है। जो कुरान की हुज्जियत है वही इसकी। بله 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 اکثر احکام تو قرآن نیامده. اگه همه احکام تو قرآن بود، قرآن یک چند جلد بنابود باشه. छोटा सी किताब नहीं होती। بله بله ببینید قیاس لغویه، نه قیاس که تو منطق میگن. اگه قیاس که تو منطق میگن استدلاله، تطبیق کبرا بر جزئیات اون اشکال نداره. ها بله، قیاس یعنی شارع حکم یک جزئی را گفته، یه جزئی دیگه ما میگیم چون این جزئی با اون جزئی تحت یک کلی وارده پس اینم مثل اونه. نه این میشه قیاس. باید مگر فهم عدم خصوصیت باشه، نه عدم و فهم الخصوصیت. یعنی از این جزئی عرف بفهمه که این جزئی خصوصیت نداره، وقت از این جزئی عرف استفاده کلی بکنه، وقت این استفاده کلی میشه ظهور حجت. اونم یک قرینه است. بله، تناسب حکم موضوع هم یک قرینه است. خلاصه بسته به برداشت این که ظهور این چقدره، عرفاً چقدر از این میفهمن. بله چرا نه بعضی اشکال این مسئله تو عروه نیست. تو این کتب مفصله فقهی که من دیدم یادم دیده باشم، فقط میگفتن یه آقایی بوده این پیر شده بوده، شبهه کرده بوده که روزه برش هست یا نه. برای احتیاط هر روز میرفت 4 فرسخ و
افطار میکرده و برمیگشت. یکی از شاگردای اون آقا اون مرجع تقلید بوده، یکی از شاگرداش بهش گفته که دلیل منصرف از اینه که شما هر روز میرید. نه منصرف نیست، انصراف قرینه میخواد. نه چه اشکال داره؟ آقا زیدی را حبس میکنه بیگناه بدون دلیل، بله 1 ماه 2 ماه، بعد آزادش میکنه. این زیدم کاسبی بوده، درآمدی داشته، فرض کاسب بوده که روز 1 میلیون درآمد داشته. حالا این 1 ماه یا 2 ماهی رو که حبس کرده ظلمن و جورن بدون جرم و گناه، وقتی آمد بیرون میتونه از این شخص که درآمد کرده این مسئله مطرح متأخرین غالبا گفتن که اگه عبد باشه این زید ضامنه، اما اگه حر باشه نه ضامن نیست. ولیکن چند نفر تو ذهنمه که یکیشون مرحوم اخوی رضوان الله علیه، ایشون میفرمودن لازرار میگیره. لازرار یعنی لازرار میگه هر جا شخصی سبب اضرار دیگری شد، وقت سبب اضرار باید عرفی باشه، لازم نیست خود شارع گفته باشه. اما غالبا فقها گفتن نه، عمل حر زمان نداره. بله نه، اما اگه حر اجیر نیست، حر. مرحوم اخوی در همین جا میگفتن این لازرار میگیرتش، چرا نگیره لازرار؟ چرا نه اطلاق داره لازرار، یعنی لا یضر احد احدا. چرا؟ علا کل عرض کم غالبا میگن نه، اشکال میکنن. دلیلش هم همینه، آیا لازرار میگیره یا نمیگیره. علا کل حرف بد نیست، اگه شهرت مسلمه بر خلافش باشه نه من نمیگم، اما اگر شهرتی نباشه یه صرف یه اجتهاده. عمل حر زمان نمیاره، نه آیت نه روایت. اگه معظم فقها فتوا داده باشن من قبول میکنم، اما محرز هم نیست، این اصلا مطرح نیست. ظاهرا متأخرین یه عده‌ای مطرح کردن. من مات بلا وصیت مات میتت الجاهلیت، در صورتی اغلب شب مخوابم صبح بیدار میشم، نه دیگه بیدار نمیشه، از دار دنیا رفتم. انبال اینها تقسیم میشه، اگر زن دارن تقسیم میشه، بچه دارن تقسیم میشه، ندارن تقسیم میشه. آیا وقتی بده شد که اینطور باشه من ماته چطور بر بگرده به جای خودش به این انبال با تقسیم کنه بین اینا، نمیشه همینطوری به کسی بشه. از باب جواب نقضی، حالا جواب حلش عرض میکنم. جواب نقضی: لا صلاة لجار المسجد الا فی المسجد، لا صلاة الا بالطهور. یک حکم داره، هر دوش هم لا صلاة است. لا صلاة الا بالطهور یعنی باطله، لا صلاة لجار المسجد یعنی مکروهه. نه، تعبیر اگر یکیه ما باید ببینیم پشتوانه این تعبیر چیه، فرق میکنه. صرف این که دوتا عبارتی من مات که امام زمان نداره اون میتونن جاهل، بله، چون خدای عزوجل همجور که روایت داره حضرت امیر صلوات الله علیه فرمودن، مضمون فرمایش حضرت اینه که ان الله لا يريد توحیده بدون النبوه ولا يريد التوحید والنبوه بدون الامامه. یعنی اگه کسی به خدا عرض کنه خدا من تو رو قبول دارم اما پیغمبر تو قبول ندارم، خدا میگه این توحید من نمیخوام.
همینجور حضرت امیر صلوات الله علیه فرمودن. این یکیشه، روایت متواتر داره. یکیش اینه که حضرت فرمودن اگه کسی بگه خدا من تو رو قبول دارم، پیغمبر تو قبول دارم، اما حضرت امیر رو قبول ندارم، خدا میگه اینم من نمیخوام، یعنی به شرط شیعه. و خلاصه فرق میکنه یعرف امام زمانه با مات بلا وصیه. مات از مکروهاته. میدونم یعنی کافر میمیره، یعنی کافر میمیره. احدی از فقهای اسلام پیدا نمی‌کنید بگه کافر میمیره. نه، اموال مال ورثه است. نه مورد کافر میگم لا صلاة الا بالطهور و لا صلاة الا المسجد الا فی المسجد. مثل هم نی. مسلمان ارثش میبره. بله. نه حالا اگه ورثش بعضی کفارن بعضی مسلمون. نه مکافر نمیره. قرآن فرموده کسی که حج نرفت و من کفره ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا و من کفره. حالا کفر به معنای غیر مسلمونه. نه همین غسلش میدن، کفنش میکنن. چرا؟ اگه مات یهودیان اون نصرانی باید نه غسلش میدن نه کفنش کنن. نه مات یهودیان نصرانی اینو فقها گفتن معناش اینه که ممکنه تو صف اونا محشور بشه. اگر هم مسلمونه باید غسلش بدن، حنوزش کنن، کفنش کنن، دفنش واجبه. او بله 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 بله. چون کفر سه قسمه. حتی کسی که شکر نعمت نکنه کافره. کفران نعمت. سلام علیکم. اساس حج جاریه. اگر مدتی گذشته که می شده حج به جا بیاره، یعنی اون که وصیت کرده یه سال قبل مرده، این یه سال بعد مرده که احتمال داره وصی حج کرده باشه، مقتضای اساس حج اینه که بگیم حج کرده. بله. چی؟ یه بحثیه اونی در موضوعات بحث لازمه یا نه. اگه اساس حج جاری باشه نه بحث لازم نیست. بله این تو شیخ توی رسائل دارن محل خلافه. جماعتی تصریح کردن شاید اکثر که حتی اگه شک در اصل فعل باشه. چرا؟ چون روایتی که معمول به های مشهوره داره ضع امر اخی که علی احسنه. فقط چون این این عروه داره تصریح داره به اصالت الصحه. نه ببینید عروه میگه عرض کردم محل خلافه. عروه داره در باب حج اگر کسی را اجیر کرد که حج بره، بعد اون اجیر مرد،
و شک کردن این حج کرده و مرده یا این پولی که گرفته حالا هست باید حج بدن براش. ببینید عروه و غالب محشین قبول کردن، گفتن اگر مدتی گذشته که احتمال داره حج کرده باشه اساس حج جاریه. بله اینو بعضی فرمودن، اما ببینید عروه رو اکثر اینو نمیگن، چون روایه که از روایاتش داره و امر اخی که علی احسنه، فعل لازم نیست. خب اطلاق داره. بله عرض کردم محل خلافه، اما اکثر قائلن که اساس حج جاریه. हम पहले कानून की तरफ लौटेंगे जो मदनी कानून. خب اساس حج براعته، اساس حج حجته، اساس حج جاریه دیگه، وقت میشه حجت. بله اشتغال یقینی براعت یقینی میخواد، اما اگه اساس حج جاری باشه که غالبا گفتن جاریه، عرض کردم محل خلافه و مخالفین کمتر هستن. این فرمایش ایشون این استدلال مخالفینه. इसीलिए उलमा ने कहा कि इसको हम दूसरी जगह पे इस्तेमाल नहीं करेंगे असहाब के किताबों के मुकाबले में. خب همین بله چون مسلمونه، چون متدینه، قاعدش اینه که انجام داده باشه. بله عرض کردم ببینید اونایی که فقهای فحول هستن غالبا عروه و حواشیشو ببینید داره این مسئله، غالبا گفتن اساس حج جاریه. امر یعنی عمل؟ نه مجمل میدونم این نظر شما، اما نظر غالب فقها ببینید عروه و این عروهایی که 41 حاشیه داره اکثر قبول کردن که اساس حج جاری، در باب حج ذکر شده مثلا اساس حج جای شک نمیذاره. اگه شک کردیم بله، اما اگه گفتیم که گفتن غالبا امر اطلاق داره. اگر یه میتی شما تو کوچه دیدید میت مسلمان دارن میبرن دفن میکنن یا یه جدید دارن دفن میکنن، راستی بین خود و خدا شک کردید اینا مسائل بلدن؟ غسلش آیا دادن یا ندادن؟ آیا حنوطش کردن یا نکردن؟ چرا آخه تجهیز میت واجب کفایی بر همه است، یکیشم شما. اگه بین خود و خدا شک دارید واجب بپرسید که آیا حنوطش کردید، آیا کفن واجب انجام دادید، آیا نماز خوندید برش؟ نه واجب نیست، با اینکه عمل رو نمیدونید از عمل رو. ها اینجا تکلیف اینه چون پول گرفته بوده، مقدار حج اونقدری که پول گرفته اون ارث نمیشه، باید براش حج بده برای اون که پول داده برای حج. آره. نه از وراث اون باید بگه چون به اون دادن. بله بله حالا یه مالی رسیده برسه اکثرشون اینا به جا نمیارن، فقط یه نفرشون مثلا متدینه، اگه این بخواد حج به جا بیاره بیشتر از مقدار ارثشه. هیچی به گردنش نیست، هیچی به گردنش نیست. آقا در مثالی که فرمودید که جنازه دارن بله این مترتب بر یه مقدماتی این جنازه بردن،
این تو اصل رفتن حجش داره شک مثلا یه همین انسان شک کرده این که شک حروف میکنه اینا دیگه حنوطش کردن یا نه، تو مسئله دهات معلوم احکام که نمیدونه اینا مسئله حروف بلدن یا نه، این میت حنوط واجبه کردن یا جانب نه. پوچه؟ واجبه بره تحقیق کن، چون اگه حنوط نکرده باشن این خود این شخص که شک کرد और अगर वाकई مکلفه चला دیگه، जाए और چون हुनूत ना हो तो फिर واجب गुनाह हो जाएगा। کفاییه. مجرای تشییع جنابتون فرمود این چه قبلا این سری مقدمات انجام شده، چه میدونم، این مسئله حج تو اصلشه. میدونم اینه. میگن اشتغال ذمه یقین برات یقین میخواد، اگر هر جا گفتیم اساس حج جاری میشه دیگه براعت یقینی نمیخواد، خود اساس حج براعت. बरात अपने आप आ जाएगी कि बरी जिम्मा हो गए वो। بله در مقام بیان مسائل اخلاقیه، اینکه بخوایم احکام شرعی رو استنباط بکنیم و شواهد यानी उनके ऊपर یعنی इल्जाम لا ना लगाओ, تتهمه، मुत्तहम ना करो। این شیخ تو رسائل دارن خلاف है। اما خلاف مشهوره. میگم رعم اخی که علی احسنه، این سندش محل ये اشکاله، जो है कि अपने محل भाई تسالم के نی، अमल فقط पर این यानी दीनी भाई के अमल مقبوله के ऊपर است، जवान अमल معمول करके به अच्छा های हो, ये सनद مشهوره، लिहाज से ضعीफ है। عملا लेकिन इतने فتوان फुकाहा ने इसके ऊपर معمول अमल به किया है هاست. कि وقتی हुज्जत جهت इसको میشه मिल حجت، जाती وقتی है। که حجت شد اطلاقش میگیره. بله عرض کردم محل خلاف लेकिन हाँ, یعده इख्तिलाफी قبول है, ندارن. सब कबूल یکی नहीं از करते। فقهای कभी معاصر हाल ही में که कुछ چند سال قبل فوت दिन شد، पहले من फकीह بهشون عرض इंतकाल کردم हुए की شما बात हुई। نماز روزه میت رو به کی میدید؟ گفت به کسی میدم که یقین داشته باشم نماز मैंने उनसे میخواند، पूछा कि اما आप شک किसको کنم नमाज آیا देते? तो मैं صحیح میخونه ऐसे یا कोई نه. इसके बारे में यकीन हो कि नमाज گفتم पढ़ता है। امر लेकिन اخی जो گفت नमाज نه पढ़ता है قبول सही ندارم है या امر. नहीं ये तहकीक नहीं है خلاصه हमारे लिए। محل خلافه، اما تو ذهنم اینه غالبا متأخرین گفتن فرق نمیکنه شک در یقین داشته باشم عمل انجام داده شک بکنم صحیح یا نه، یا شک کنم اصلا عمل انجام कहते हैं कि داده हमें या कोई نه. फर्क नहीं पड़ता, किसी भी चीज़ में शक होगा तो फिर तहकीक ज़रूरी है और अमल और असल जारी नहीं होगा। तो ये इख्तिलाफी मसला है, शदीद इख्तिलाफ है उलमा का। بیان یک مسئله اخلاقیه، بله این اثرش هم تمامه که نمیشه از بله آره. خب اما این که عرض کردم فرمای شیخه یعنی شیخ نقل शेख کردن، ने نه اینکه जो बयान خودشون किया वो نظرشون नजरिया اینه. नहीं है, बल्कि بله اگه این اشکال شد بله हुक्म को وقت बयान ظهور نیست و حجیت نداره. و صلی الله علی محمد و علیه.